دوستا و همای گل سلام همونطور که شما در جریان هستین باز یک بحثی گرم و داغ است درباره زبان حاضره که زبان حاضره لهجه است یا ای زبان است ای زبان شده میتن نمیتن خو هر کس از خود یک چیز در ما نرمالی اختلاف خوب است مثلا خاص طور پر اختلاف علمی خوب است مطلب یه خو نیچرل است یک فطری عمل است منی هر معاشره است اما لیکن یک ترند ما انجوش کدوم که بدقسمتی او ترند که تا یک 19 سال بلی جامعه آذره بود یعنی از 2001 تا 2021 را بسیار بلی جامعه آذره که بسیار در صورت سنگین بود و این بسیار کلانترین نقصان بلی آذره زد که شاید آذره را یک قرن دو قرن دیگه بگیره که این نقصاناتی که منیزی دوران 20 سال بلی آذره شده و او رو تمام آذره نکده منیزو که است فرهنگی های آذره اهل دانش اهل فکر اونایم که مگیار مو فرهنگی آذره استی اهل کتاب استی بدقسمتی است که اولین نسل آذره زیادتر از اینا که است ای کوابیش نخواننده بودم تر که ما هستم ای کوابیز ما نخواننده بوده اولین نسل است که مو رفته دانشگاه موری یا یونیورسیتی موری نه یا مطلب سیریس میخوانی سیریس که است سوچ نی فکر نی اکثر آذره من تر بوده این مینا بدقسمتی دیگه نال ما مطلب برایش ما انالایز ما سه مختلف دلیل برای سه مختلف انالایز ما کوشش نمو نفسیاتی یا سایکولوژیکال فاوندیشن زور بگم ریزنینگ شیر یا بیسیس شیر که است برای شما یک تجزیه یک تحلیل کنم و مقصدی از ما خدا نخسته نیست که ما برای قوم از را بد اتفاقی باید مقصدی از ما است که ما نفسیاتی گواره که مزنومی است که مگم یاره اگر شما یک 20 سال را ضایع کردین و برای ازی که است که بسیار کلان نقصان برای آذره زدین دیگه برای مهربانی کوشش کن که امیالم سر وقت است امو غلطیار دوباره ریپیت نکن امو غلطیار کس دوباره در اردو ما میگه دهراو نکن چرا که اگر شما یالیم دهراو کردین آذره خو پیش موره مایر خو شور استم چرا که مردمای آذره فهمیدن دیگه و 10 سال مو 20 سال که آذره تیر شدن عامه آذره فهمش درکشی بسیار لیولش بالتر است نسبت در فرهنگی های آذره بدقسمتی اونایی که اهل فکر اهل دانش آذره است پس هم تو خاطر مقصد از این ویدیو است ما خدا نخواسته نمیخوایم گور تمسخر کن میگور چیزا کن یا ما بگم یار این آذره از این آذره بهتر است تمام آذره که است یک جان است برای از ما فرق نمونه تمام آذره است لیکن مو در عنوان یک فرد از جامعه در عنوان یک چیز است فرض از مستکیار ما اگر گو غلطی میگرم میگو خامی میگرم که نقصان از او بسیار زیادتر است بیشک از او کست دلی بعض قوما شاید بددل شنن بعضی قوما شاید ناراض شنن بعض قوما شاید در فکر کنه که ما چرا که در کویتا پیدا شدم چرا که ما قد یک خاص لهجه آذرگی گپ نیستم امزی خاطر ما برای دفاع از یه مادم یا ما اونا را تارگت کنم یا ما مثلا کست میخوایم قریه گرایی کنم یا مطلب می چیزایی که دمانی آذر رواج هستن نه مطلب شما اگر پروردگار قبول دارین شما اگر خدا قبول دارین ما باید قسم نخورم لیکن ما مورا در اردو ما میگه حاضر ناظر جانکر ما کستم میگم که امو پروردگار اگر وجود داره ما مطلب در وجود امزو کستم میگم که نه دل از ما زولی از صاف است یعنی ما مقصدی از این است که ما بگم یاره ای روشن فکرای آذره ای اهل فکر آذره ای اونایی که خود ادبی اهل ادبی آذره میکنین اهل مطلب وقت چی است که مطلب بیدار شین وقت چی است که مثلا یک غلطی که در 20 سال کردین دوباره نکن ما خدا نخواسته برای از تمام شم قابل احترام است تو در فارسی لیکاینی تو در عربی لیکاینی تو در فرانسی لیکاینی تو ایتالیان لیکاینی تو در روسی گپ میزنی تو در بنگلادیشی گپ میزنی در اردو گپ میزنی فرق نمیکنه در هر زبان گپ میزنی که تو آذر است برای از سرمایه است اگر یک آذر مثلا ما همیشه میگم یک آذر که از غربت بدور شهر آذر که فقری فرهنگی رو شکست میده فقری علمی رو شکست میده هر آذر که غنی میشه آذر لیاس که غنی میشه دل از ما خوش میشه بشک ما اظهار کنم نکنم دل از ما خوش میشه که زر جای باشه که از دایکندی باشه که از استرالیا باشه که از نیوزیلند باشه که از کانادا باشه یا از تهران باشه از مشهد باشه برای ما کس فرق نمیکنه آذر است مولا باشه کمونیست باشه بی خدا باشه با خدا باشه برای ما فرق نمیکنه برای ما کس آذر اهم است خب ما برایشون کس تقریر نمونم دیگه ما کس خالی میخوایم بگم که عام آذر مو بشک شاید کتابی سوچ نمونه
به شک مثلا که است یک تجزیه و تحلیل فرهنگی نمونه، به شک یک کتاب لیکایی نمونه، لیکن امونا که است همو حقیقت خورم خبر هستن، همو حالات گرد بر چی که هستن، هم سیچویشن چی که است، همزو اویر هستن، همزو آشنا هستن از خاطرات گرد بر چی هستن، همزو آگاه هستن. پس اونا کوشش منه که کم از کم ذات از خود خوره، ذات خانواده خوره، اولادای خوره یک بهتر فیوچر بده، یک محفوظ بده. نمی که مهاجرت عامشه یک وجهش این مست که مو فهمن دیگه. امی که برای اولادای خرچه مونن، امی که برای تعلیمش خرچه نه، برای چیزیش خرچه مونن، برای پیشرفت خرچه مونن، ای که بابایش که زندگی خود در میده برای اولادای خو، خونا خبر هستن که یار اونا گو پشتیبان ندارن، اونا تنها و تنها هستن. اونا باید د زوری بازوی از خود خو برای خود دمزی دنیا یکو جای جور کنه، گو مقام جور کنه، برای اولادای خو جای جور کنه، مقام جور کنه. ای عام حاضر هستن که نه او قص کلو کتاب خواندن، نه او قص کلو فلسفه خواندن، نه او قص معلوم نیه که اشعار خواندن، نه او قدر کټه دعوا د بلې میراثی فرهنگی حاضر دارن و نه او قص حساسیت دارن. ای آدمایی که مطلب منم گم آدما باید نگم او روشن فکرای حاضره، او اهل ادب حاضره، او اهل دانش حاضره، او اهل فکری حاضره کی چیزا کست حساسیت دارن. بدقسمتی اونا کسته او اویرنس، او شعوری که یک آما حاضره دارن از اون نداره. چرا ندارن؟ ما اینال کسته سی او ای مسائلی که ما دارم میگم این نفسیاتی مسئله، این بدقسمتی یک نفسیاتی مسئله است و یک وقتی که گو نفسیاتی مسئله تو باید خودزو همدردی کنی و ما همزه خاطر قد فرهنگی های حاضره ما همدردی دارم، بدقسمتی ما همدردی دارم و ما ویدیو رو که ما میگم، ما نمیگم یار ما از این چیزا مبرا هستم، شاید منی از ما مسته، لیکن ما در عنوان یک نصیحتی برادرانه ما میخوایم بگم یار غلطیایی که شما از 2001 تا 2021 را کردین که او غلطیا برای آزره یک قرن شاید بیلگه که آزره او غلطیا رو جبران کنه، او قرار که شما میتونستین نکدین و از خاطر ازو که نقصاناتی که آزره بال کده اونا شاید یک قرن بیلگه که آزره از او قامت خراس کنه دیگه. برای مهربانی امر نکن دیگه. اینال ما هم خاطر میخوایم مقصد از این ویدیو این است که ما شما نصیحت کنم، ما میخوایم یک تجزیه تحلیل کنم. شما تو کنار شما یک اگری مونین قد ما یا نمونین. اگر اگری مونین پس قد فرهنگی های خود در مهربانی در ملایمت بگین یار اینی مسئله بود، شما به غلطی هر نکن برای مهربانی قوم از موزی نقصان بالنه. و اگر شما خیالین یار ما غلط تجزیه نم غلط تحلیل منم، خو خامیا و غلطی از ما رو بگین، ما خوشحال میشم. ما هم زو شاید ما یک چیزی یاد بگیرم، شاید یک دو قومای دیگه مو شاید از او کسته یاد بگیره. خب بازم ده فایده است، یعنی مو درای راست ما، اگر مو درای کیل است، اگر مو درای کج است، اگر مو در غلطی است. خب پیش از اینکه ما این تجزیه و تحلیل کن بخشش باشه دوستا کم حوصله کن صبر کن، مسائل قومی است دیگه. ما میخوایم یک کامنت یک دادایی را که ما بخوانم، من نام شیر نمیگیرم. خب از خاطر از این نامش نمیگیرم چرا که مقصدی از ما نیست خدا نخواسته ما گو شخص را تیک کنم. ما مطلب خالی میخوایم از خاطر از این کامنت از نار میخوانم که یه نشان یک ذهنیت فرهنگی های آزرار میده. یعنی شما سوچ کن که از 2001 تا 2021 را نه خو امریکا مادت که مطلب سوپر پاور از دور بود، نیتو قد پورا یعنی پورا یورپ کسته در اونجی امادت و علاوه ازو کسته عربی ملکا از گلف ملکا کسته در اینجا مادت و دیگه ملکای دنیا هم کسته در یک نه حد کسته اونجا مادت. خوی بسیار کتا اپورتونیتی بود برای آزره، چرا که فضا امن شدت نه، فضا امن شدت و این ملکا کسته درو از پشتی میگشت که یار اونا گو چیز یهو کامیابی اونا از پشت توشنه کامیابی بدن که او کامیابی رو اونا نشو بدن و رو ادورتایز کنن. خب پس هر حرکت مدنی خوبی که تو میداشتی یقین که اونا پشتیبانی مشد، پشتیبانی مالی مشد، پشتیبانی تکنیکل والا مشد، پشتیبانی علمی مشد. اگر 100% نمشد 20% ضرور مشد. اگر سیاسی لیدرشپ آزرا اهل فرهنگ اهل چیزی آزرا مشد. خب چی کدام بنیادی مسائل بود؟ ما میخوایم اول بنیادی مثلا بعضی کامنت از چیزا رو بخوان. خودم چون خبر استین پیش از 2001 کسته که پیش از اینکه امریکا باید بله افغانستان حمله کنه و طالبان حکومت پس کنه و یک نو حکومت اونجا تشکیل بده، آزره همیشه ناله میکرد که یار از هزارجات کست یک زندان جغرافیایی است. امی است نه تمام فرهنگی او اهل سیاست و ادب و علمای دینی و
عام از تمام شیم گودیار درجات کست یک جغرافیای فرهنگی مو د یک زندان جغرافیایی است. پس اولین ترین موقع که برای آذر ملاو شد باید سیاستدانای آذر، باید علمای دینی آذر، باید اهل فرهنگ آذر، باید که است اهل مدنیای آذر، باید تمام از اونایی که هر چیز عقل شد باید پورا زور و تلاش و کوشش ازنام شد که بله حکومت امریکا، بله حکومت افغانستان، بله فورسز نیتو که در اونجا بود و عربی ملکا که بود، تمام از هر ملکایی که در اونجا بودن نظر جای کوشش میکردن که مو منی جغرافیای زندان مو چند قرن است که موش پساوست دیارم زینی مور برو بدر کو برای از مو کست سڑک جور کو برای ریزه ریزه دیهاتش و اگر اونا نموکت امی تر کمیال مونه آدرگو بال مشد مردم قد بیل و کلنگو شروع شد کنده کنده کدو د آزرگوی کویتوری درنه میداد و احتجاج میکرد و بیل کلنگ میزدن و شروع میکردن مثلا چندن د بامیان کردن چراغ لکین بایر چیز کردن لیکن ده حد بامیان محدود بود. اگر تمام دهاتای آذرم کد کیار مو آشامیدنی مو د کار داری، مو توالت نداریم، مو اسکول نداریم، مو مدرسه نداریم، جخشور مکد و جخشور اگر تو دایکوندی د گود دهاتی دور افتادش منی خو آواز زو موثر نبود، لیکن اگر از اونجا فوتو گرفتم شد، لکایم شد، تصویرم شد، او میماد د کابل میشد، تحسنای کلان کلان د کابل میشد، خو اثر داشت، اثر انداز میشد چرکی تو منی چیزا میماد، لیکن فرهنگای آذر کست تلاش نکردن و کلان مثلا غربت بود خود شما آذر که تو گبشی میزدی مگودیار کلان ترین مسئله آذر کست چرکی آذر رو قدر کلان ټیکس بلیش زدن، آذر رو حکومتای افغانستان از قصد نصر قتل عام کردن، قتل عامی معاشی کردن، قتل عامی ازی کردن که بریزو اقتصاد ازنار زیرو کردن، هیچ چیز نیشتت برای آذر کسته و دزی حالت کسته آذر باید از منی کلانترین مسئله از موست که موز منی فقر برو بدرشنی دیگه باید فرهنگی آذر میششت این بنیادی ترین مسئله تمامی هم و غمی تمام سیاست شی، دانش شی، علم شی، فکر شی، دینداری شی، هر چیش باید گردم زیب چکر کرد که بعد از منی زندانی جغرافیایی برو بدر کو، از فقر مردم رو برو بدر کو و فقر علمی، فقر فرهنگی منی از درجات بود. خوینار تو باید بلیز نکست تلاش میکردی نبود سهولیت های شهری بالکل آوی آشامدنی یهی کسته غسل خانه ندارن، خانه شکسته، هوتل شکسته، خانه ندارن، یارو خب دمزی جدید دور کسته یا یک چندن هوتل جور شده نه ریسنتلی، لیکن ما خو نرفتم، لیکن از پیش ما گفتم ما سیاحار خاندوم یار که اونام گمو از بامیان رفته طرف دایکوندی کسته مو درا د هوتل ششته مو یک دنم جای غسل خانه پیدا نکرده غتو اندازه دی دیگه عالی کسته و امو تر کسته خو مردمای از نه همیشه کسته بلی از نه یلغار شدن گای کوچی عمله میکردن، گای طالب عمله میکردن، گای یک عمله خو برای دفاعی مردم خو تو باید گو کارم کردی. پس یو چیزا بود که آذر باید کسته دمنیم زی 20 سال کسته پورا هم و غم آذر پورا چیزی آذر کسته بلیم زی فوکس میکرد، لیکن شما اوش کردن چیز بود فرهنگی های آذر چیکار کرد دمنیم زی 20 سال شما خودون شما سوچ کن فرهنگی های آذر چیکار کرد. یک گیسیش ما حق میدم در عنوان مثال پروژه فرهنگی های آذر اهل دانش آذر هر آذر که مطلب یک چندن الف د جگر خود داشت یک چندن کتاب خواندد اونا دبل میکرد از پشت ازی که پروژه بگیره نه خود چه خواهن انجیو زمادت تامیز نا کوشش میکرد که یار گو پروژه از پیش انجیو بگیره که یک چند دلار دادیست چی باید خب ما حق میدم هر کس باشه حقی معیشت داره ما اگرم بودم شاید ما میکردم ما دزی گله ندارم دزی که مطلب پروژه گیری، لیکن مسئله است که یار تو پروژه هم بگیرو دلارم کمای کنو زندگی خور رست کنو بو حق دست، لیکن یک حصه خور تو باید کس بور طرف چیزام بوری نه. پس همزو خاطر فرهنگی آذر کسته اوش شروش کسته در طرف حقوق بشر، تئاتر، آرت، هنر، ازی دم سوانه چرکی این منیز نه چیز بود دلار منیز نه کسته پیسه بود. این پروژه های انجیوز از پشت پروژه های انجیوز کسته مردم دبل میکرد کنین منم گفتم نکنین کنین هر کس من افغانام میکرد شما باید میکردین چرا مقابله بود دیگر کس کی زیاد دلار بطور نه کی زیاد دلار خوری بودی، لیکن شما باید ایرم میکردین که بشک تو برای ذات از خود کنو اول حق تو از خود خاندان تست ما خلاف از نیم، لیکن عام آذر را زیاد خوری نمیکردین دیگه مردمایی که در درجات بود اونا را زیاد خوری نمیکردین. بس دوم که است
دیگه بد قسمتی که است چیکار شدت که این قوما که است در کابل یک چندنا اوتل یا یک چندنا چیزا جور کردند، یک حباب جور کردند، او رو در انگلیسی ما میگیم ببل، که اونا که است از باقی آذره اونا که است بالکل جدا بودن از باقی آذره. یعنی از باقی از همونطور که ما گفتم از بنیادی مسائل اصل بنیادی ترین مسائل آذره اینا جدا بودن. اینا د منی چیز بودن، اینا د کونی نیچه چیز بودن که نیچه چیز گفت مطلب که است مدرنیزم چیز است، پست مدرنیزم که است چیز است و چسب دادن که تنقید اسلام که است، که فر مثال که است مو که است خودشم خبر هستن یک گبا یک دیسکشنای دانشوری و دانشخوری و یک دیسکشنایی که قد بنیادی مسائل آذره هیچ مسئله آذره حل نمیکرد. که نیچه چیز گفتن، نیچه مسئله ما هرچ قصد درباره نیچه خبر شدم بنیادی مسئله آذره حل نمیشه از اونه. فیثاغورس چیز گفتم، فیثاغورس ما خالی یک مثال یک چند نام برایشون پرتاونم، لیکن مقصد چی خودشم خبر هستن که چند نظر که ناخونای پالیش کنو که قشای خو آی شیدو دی که جورابای رنگ برنگی بوپش که معلوم نیه که معلوم نیه دیگه مطلب که فلسفه وافی کنو که اکتینگ کنو رنگی مطلب یک کارای کنی نه که مثلا او کارا که است قد اصل ریشه ترین بنیادی ترین مسائل آذره تعلق نداشت. دیگهش که است چکو چکو بدن او مو چه قص کټه نویسنده داره، مو چه قص کټه دانشور داره، مو که است چه قدر چیزه داره. بزینال ما نفسیاتی بنیادی نفسیات چر مگم چر این چیزا اپریشیت میشد منی آذره، چر چیزا منی آذره خریدار داشت، چر حباب جور شد، چر ببل جور شد، چر غباره جور شد، چر فرهنگیای آذره، دانشورای آذره، اهل کتاب، اهل فکر، اهل قلم آذره از پشت او تر مسائل، او تر موضوعات، او تر چیزا رفت که او ده بنیادی ترین مسائل آذره ربطی نداشت، چرا او طرف رفت. خب اینا ما که مورم در طرفی تجزیه و تحلیل شکسته. خب اولین ترین چیز که اسکیپیزم است. خب وقتی که تو یک دانشور هستی، یک اهل فکر هستی، یک اهل قلم هستی، خود ذمہ داری سنگین تو دبل شانیت است. نه خود تو میگی یار ما این قوم از ما زوال است، قوم از ما بسیار د غربت است، قوم از ما بسیار د بدالی است. لیکن ذمہ داری از ما هست، رول از ما است. ما باید فکر کنم، ما باید سوچ کنم. ما ٹھیک مثلا فاینانشلی کو کار شاید نتونم، لیکن ما خود مردمای خود راهنما خود دادم میتونه پاتوی خود میدونم، یک راهگشا ما باید باشم، یک حل مسائل ما مردمای بگم یار اگر شما انتر الف ب ت س جیم ه اینی قرار کنین روزشون بهتر میشه. اینی قرار از واسه مو است دنزی سیچویشن دنزی حالات مو اینی قرار میتونی اینی قرار کسته برای مردم فایده مردم از مو است. لیکن بزی کارا چیز است که کارا لایک نداره، این کارا کسته تو کټه دانشور جوړ نمونه، این کارا برای چکو نداره، کلیپ نداره، این کارا مردوار تو واه واه نمونه. چری کارا کسته تو میگی نه این کارای بسیار این فکرای بسیار پیش پای افتاده، این کارا کسته او قدر کټه علمی کارا نیه دیگه، نه این قدر کټه فلسفیانه کارا نیه دیگه. باید تو کسته گو باید کسته تو درباره نیچه گپ دی دیگه، تو باید کسته تو درباره گو دنه خوب کلان فلسفر پیدا کنی که درباره زو مردمای نشینیده باشه. باز از منی زو خوب کټه کټه لغتای گرنگ که از بله سر مردمات تیشنو نار تو باید پیدا کنی، نار دیگه دیش بو بافی پرتو کنی بله مردم اوه خدا خی چیز گفت که ما نفهمیدم. حالا اگر ما بگم ما گپ تو نفهمیدم، مردم میگه تو بی سوادی، تو بی عقلی، تو بی فرهنگی، تو کتاب نخوندی، تو نمیفهمی، تو بی وقوفی. پس ما برای چیکار؟ چی بهترین فلسفه گفت، چی بهترین دانشورانه گپ زد. بس او چی کار داره؟ اونجا چکو داره، او لایک داره، او کلیپ داره. بس تو میتونی از خود یک حلقه جور کنی، یک فین کلاب جور کنی برای صوت. پس ایر در انگلیسی چی این نفسیاتی مسئله چیز میگه اسکیپیزم. یعنی تو هست حقیقت تو تانی، حقیقتا تلخه تو از حقیقت تو تانی، حقیقت تو اوایید منی، حقیقت تو اوایید نی برای خود یک حباب جور منی، غباره جور منی زو غباره تو میشنی گرده برت یک چند نفر اونا چکو میزنی، تو خوشحال هستی که تم دانشوری تو مگو چیز اچیو کنی. یعنی از چرا واقعیت پیچیده دیگه، یک گپ زدای فلسفیانه ساده دیگه. تو نشستی بله یک کاغذ یک چیز لکایی کردی، یک ڈرایینگ جور کردی، بس
یگو چیز را قیشخ کردی یگو چیز را کم چیزا کردی که از ولی سر مردم کم تیر شد باز مردم برای چکم نکلپ کنید دیگه هم خوش میشه یک چندنیشم بزم خاص طور پر اگر او دانشور از منطقه است باشه او منطقه از مو فلانی دانشور داره دیگه او بس خود چه خبره که از منطقه گرایی نه دیگه و دوم کسته دوم نفسیاتی مسئله چری قرار مونه چر روشن فکره از رای تر مونه چر که آزره نسبت د دیگه محروم افغانستان پرش محروم بوده خب می پورا منطقه از ما خو دنیای سوم گفتم شد دیگه third world countries حساب میشه منی third world countries بس شهرهای کلان کلان است نه اینال منی پاکستان که است خود چون خبر اسلام آباد است اسلام آباد تازه کټه جوړ شده کراچی کټه شهر است لاهور کلان شهر است بس یا اسلام آباد هم شده بس دیگه شهرها است بس د نسبت اینان سن نه که کټه شهر است اونا خودون خود کم سهولت زیاده دیگه تعلیمی ماحول تعلیمی انستیتیوشن زیاده حکومت و تر زیاد توجه میده بس تو که ما کم ریزه تر شهر تو کویته بس میگه خو یار نسبت کراچی چیز نه دیگه بس خو چیکار میشه که کویته محروم تر نسبت د کراچی کراچی خو من third world country third ایسه دنیای سوم دیگه جهانی سوم لیکن منیم زو جهانی سوم کراچی بهتر نسبتا د کویته اینال محروم بس تو کویته برو بدم شده مستون که موری ریزه شهر بس حد اونایی که در کویته است اونا نسبتا زیادتر پریویلیجد است نسبت یعنی مستون محروم تر است مردم بس تو اگر گو ریزه شهر دیگه اگر تو موری که یگو دهات ریزه موری که از مستون قدم ریزه جای است بزو که زو قدم محروم تر است بس تو خنالی منی بزامو تر کست آزرم بوده خو منی افغانستان که است تمامی مردمش محروم است لیکن اوغو پریویلیج دیگه تاجیک پریویلیج است ازبک نسبتا د آزره پریویلیج آزره کلو محرومیت داره شهرهای آزره که است بقرم شهر جنیه شهر تباشت دیگه الان که شما تاریخش شندین دیگه بودای بامیان که جوړ شده خو شهر بوده که بودا جوړ شده نه آدم بوده که شهر جوړ شده و د دور چنگیز خان غلغله شهر بوده که نوسی چنگیز خان کشته شده و شهر تباشته یعنی او شهر چند فت تباشته همز خاطر آبادی زوین قصد شده یک شهر که بار قتل عام شده باشه کشته شده باشه خب ریزه میشه دیگه شرنگ میشه اقتصاد چرفته تباشته پس همزو خاطر ازارجات که نه سړک داره نه آو داره نه بجلی داره نه گیس داره نه اسکول داره نه کالج پراپر داره نه مدیکل کالج داره نه صنعت داره نه زراعت داره نه نصابی آبپاشی داره نه آوی آشامیدنی آوی صحی کسته داره نه روزگار است نه تجارت دارن خو مردمی محروم است یعنی منی محروم ترین چی پس اگر این محرومیت است و منی چند قرن بوره پس و تو انسانیت زدایی هم کسی گفته خود از رو میگم بزمالیزم و انسانیت زداییش ده که اگر تو انسانیت زداییش ده باشه که هر جایی که از رفته از تخمرش ده از مشهور از جوالی دیگه معلوم نی که از کافر که معلوم نی از چیز از چوچه مغول معلوم نی که چیز که است از که معلوم نی از هر جایی که تحقیر شده و غریبم بوده و محرومم که بوده خو اینه تمام از نکسته که یک جایی که شده بس این حال که کابل اینترنشنال فورسز که اینجا آمدن یک کم موقع کم اوپن میشه کم باز میشه کم آزره موقع ملاو میشه خب بزیالی آزره کسته باید روی تاجیک استاده میشه و قد همکاری او غو استاده میشه و چیزا استاده میشه خو بز او خو متم یار ما تعلیم از ما کسته زیه غو بالتره دیگری مو یگه فرض کو یک آزره اون ماسترز کده یک غو ماسترز کده اون یار ماستو کده زیاد مهنت کدم استو کده ما زیاد خواندم بیشک تو از یک پریویلیج آماده تو از یک قدر آماده که مثلا بهتر رود داشته بهتر یونیورسیتی داشتن ای کبابی تو باغ داشتن یا سرمایه داشتن چیز داشتن ما از یک منطقه محروم از ارجاد آمدم که زمین مریزه بوده ای کبابی تعلیم نداشتن کالج نرفته یگو دنه حکومتی اختیارات نداشتن اندر تکس بودن میل نرشت بودن سی کالا نبودن سی سکول نبودن چیز نبوده خب ما رفتم در ایران یگو مهاجرت کردم کار کردم زمینداری کردم یا هر چیز کردم ما ترویزو کم خواندم ما د گوداری کار کردم ما د سنگبوری کار کردم لیکن باوجود امزو یا کبابی هم سنگبوری کار کرده چیزا کار کرده ما یک موقع ملاوشته که ما یک چند سال اسکول خواندم یک چند چیزا یاد گرفتم لیکن ما بس د مهنت و د چیزا کردم چرا که ما گوشنا بودم زیاتر گوشنا بود تو زیاتر قد رغبت مخوری نه
گشنگی فرهنگی بوده، ما زیادتر خواندم، زیادتر مهنت کردم. یا که تو خود میگن قد او ماسترز که تو ماسترز که، لیکن تو میگن تو زوگه بهتریات داری، تو زوگه نالج تو دیپر است بهتر. بس تو میگی یار ما باید او بگم که یار مثلا یا تاجیک که است ما بگم که ما قد است برابر ما مثل استوری که انسان هستم. بس او تاجیک قبول نمیکنه چرا منی دماغ از نه یک ریسیزم انداخته دیگه، نه یک ریسیزم ریشه‌ای است که چند قرن است که در دماغ از اوشته که از را مشخور است، از را کافر است، از را موقع د کمتر است، از را جوالی است. بس از را قبول نمیکنه. بس او چیکار میشه که او از را یک تایپی سندروم محرومیت داره. محرومیت از یک دیوان یک سندروم جوړ شده. از بس که محرومیت شدید است، او بس چیکار نه که یک دفعه که روی دروی دیگه قومک ما او میخواد اوور کامپنسیت کنه، او میخواد تمام چیزا کامپنسیت کنه دیگه. لیکن چرا که اون محرومیت حدی بسیار شدید بوده، برای اینکه بگه یار ما باوجود از این محرومیت ها ما کسته قدستو برابر استم، برابر انسان استم، پس او باید این چیزا کامپنسیت کنه. لیکن کامپنسیشن از او د کم کامپنسیشن نموشه، تو باید اوور کامپنسیت کنی. بس امزو خاطر کسته برای از اینکه اوور کامپنسیت کنه، برای جبران ازو کسته او جبران ازو باید جبران افراطی باشه، اوور کامپنسیشن. این جبرانی افراطی است که از رگور فرهنگی های از را اهل فکر، اهل قلم از را، اهل چیزا را از را مجبور که اونا کسته افراطی گرایی کنه، د باز چیزا کسته از حد تیر کنه. اونا چیکار؟ اونا وقتی که گبس فلسفه میزنه بسیار افراطی فلسفه مور یک کارت پورا دین مردم را، کلچری مردم، فرهنگی مردم، تمام چیز مردم را یک طرف ما خلاف تمام شستم، برای اینکه خود ثابت کنه که ما فول دانشور هستم، ما فول روشن فکری از ما بسیار لیول چی بالتره. او چیکار؟ او جبران منه، جبران افراطی، او افراطی گری کنه. اگر چرا واحد طریقه است که او بگه یار ما قد شما برابر هستم. باز او همزو خاطر میگه یار ما تو من فرهنگ دارم، لیکن برای اینکه بگه ما فرهنگ دارم باید افراطی گری کنه، نه جبران نه. باز همزو خاطر کسته او خود بسیار زیاد با فرهنگ میگیره. باز او از رگوی دیگه گرد بر چی کسته که او مثلا کسته که کم کوشش نه مردمی باشه، د سطح مردم باشه، اونا هم یار شما برای مو خطرین، چرا که شما رنگیز مور افراطی نیم. بازو که تو نیاری آزره که مثلا از دیکندی مایه، از جاغوری مایه، از بیسود مایه، لهجه از نکسته او لهجه فرهنگیایی که در تهران ششتن که تهرانی لهجه گب میزنه قد از نامانیش فرقه، او باز لهجه بیسودی خود رد منه. دزوی استایل که جاغوری مردم جاغوری گب میزنه او رد منه. دزوی لهجه که دیکندی گب میزنه او رد منه. دزوی لهجه که از رگوی کویته گب میزنه او رد منه. میگه نه اینا کسته اینا تعلق قد آزره است. ما اگر قدزی لهجه کبده، ما قدزی چیزا کبده یا ما زبان خازرگی بگم ما محروم، ما باید کسته قد تهرانی لهجه تهرانی کبدیم تا که ما خواننده معلوم شنم، نه تا که مردم ها بفهمه که یار اوه ای کسته خو چقدر فرهنگیه که لیول ازی قد فرهنگی های تهرانی برابر است دیگه. ما باید یک کوله پشت، یک بار پشت از تهران، یک کوله پشت فرهنگی از تهران بیرم که کسته از سر کوله پشتی او غوگه ده بالتر باشه. میگم خو تو غو کسته کوله پشت از کابل آورده، یا تو از هرات آورده، یک تاجیک تو از هرات آورده، یا تو از پنجشیر آورده، یا تو از قندهار آورده. ما یک کوله پشت از تهران آوردم. تهران مرکزی فارس است، لیول فرهنگ بالتر است، تعلق از ما قد تهران است، کنکشنی ما قد یک فرهنگی تعلق قد تهران دارم، از خاطر لیول از مستو قد بالتر است. اونزو خاطر کست اونا تخمره منه، اونزو خاطر اونا مسخرانه، امزو خاطر اونا کست یار تعلق از مو قد کتابه اگو ازری دیگر کسته اونا تخمره منه که یار شمو کسته اهل کتاب نین. این حال ما کسته کامنت ازی داده را میخوانم، یک داده از مو کسته از رگوی کوشتر کست تخمره کده که یار مونا کسته کتاب ندارن، فرهنگ غنا ندارن و غیره. ما کامنت از نار میخوانم، مقصد از من نیست خدا نخواسته ما گو اتیک منم، نه ما خالی شمور یک ذهنیت مگم ای شمور خالی یک نمونه نشون میدم که جبران افراطی از اون محرومیت ها است که مثلا کسته بریزی کامپنسیت کنه، نه و غربتی که مثلا
خبر کی کبابی هم از دایکندی ماده بای کبابی از جاغوری ماده کبابی از بهسود ماده که اینجا نه اسکول بوده نه کالج بوده نه یونیورسیتی بوده اونج لایبرری ده کجا بوده کدام جای دایکندی لایبرری بوده او لایبرری کلان ده کدام جای جاغوری لایبرری بوده حال تازه شما یک چوزه پوزی لایبرری جور کردن خو نداشتن دیگه ازرگو محروم بودن دیگه همیشه کسته محروم بودن دیگه امزو خاطر کسته اونا خبر هستن که کبابیش نخانیده بودن نه اهل کتاب بودن نه اهل فرهنگ بودن بیچارگو صبح مرفتن مزدوری خم کردن یا د گوداری یا د سنگبوری یا د خشت پزی یا فرمثال کسته چوکیداری یا زمینداری مقدم سو کار مقدم تاشاو منده من زله کسته خاو مقدم سو واپس مرفتن مو کار متم قصب کده اگر یک روز کارم کردن نه اولاتش کشنم من خونه کار اونا د کجا او قز لیر تایم قص فالتو تایم داشتن که اونا بیشنس فلسفه سوچ کنه و ادبیات سوچ کنه و از این کارا کنه و غربت خو میخ بد قسمتیش هستنه خو ال ما متوی کلی دا ویدیوی که ما متم بخوایم بریز که است یک تاپیک که است بریز جور کنم خب بزم زه خاطر که است اینا د بحثای فلسفی که منه بحثای معاشی که منه بحثای اجتماعی که منه بحثای ادبیاتی که منه کم افراطی گری منه که او مطلب تعلق از قدازره نیه مسئله است که ما گفت مسئله ندارم تو متبر رنگ بیس منی ٹھیک است اگر تو برای ساتیریخ منی یا مثلا برای اینکه تو مردمار تعلیم میدی صحیح است لیکن د زو شرط که مثلا کست او زمان او کارآمد میشه که قد مردم است تو تعلق داشته باشه قد بنیادی ترین مسائل ازره اونا کانکت باشه اگر نداشت تو د درد ازره نمخورن دیگه و د زو سیچویشن که تو یک ویندو اپورتونیتی ملاوشد نه یک موقع تاریخی طور میلاو شد که تو برای قوم خو کار بهتن د عنوان یک روشن فکر د عنوان یک اهل قلم د عنوان اهل فکر تو مردم از خود اگر تو فلسفیانه بحثای فلسفیانه بحثای اجتماعی افراطی منی خود تو انرژی او وقت ری که یک ویندوز اپورتونیتی طور میلاو شده یک وقتی طور میلاو شده یک موقع برای قوم تو مالت کی قد خو راس کنه خود تو ظاهر کردی دیگه یعنی تو چیکار کردی تو د قوم خیانت کردی برای چیز برای اینکه ما کټه فرهنگی معلوم شدم ما کسته کټه شخصی ادبیاتی معلوم شدم ما برای یک کټه روشن فکر معلوم شدم دیگه اینال مو کسته اپس ما طرفی ای بحثایی که اینال مثلا استنه آل منیزی بحثا کسته ای قوما یک کلان حسی قوما کسته از روی کویتر کسته تارگت کرده مگر اینا د استرالیا که یک سنسس است که یک مردم شماری که درو میشه او تمامیش خبر است دیگه بحثا شدن او گاه زمان که از رو شروع درفته و زبان آلریدی درد شده و وقت از تیر شده دیگه لیکن بعض قومایت خبر نیست او چیزا لیکن چیز است اونا از رو کویتر کسته تخمرانه مسخرانه که دمزی دور که میال است حالی شاید بعض قومایت تر بگه کار ماچر که اس کویتر استم شاید یک است دزما برخورده شاید دزما بد لگیده ام خاطر ما میخوایم ویدیو جور کنیم ما میخوایم که است او طرف را زیر کنیم نه خدا شاهد است که مقصد از معنی است از خاطر ازی است که ما میگم این قومایی که از ری کویتر تارگت منن از این ترمونن ایر که است مو د انگلیسی که است مو میگه displaced aggression displaced place هم فهمیدن جگر میگه تو فر مثال قار تو بلی آدمی دیگه خب تو خشم داره قار است تو قار تو بلی آدم دیگه تو سوخته تو قار لیکن تو دزو زور تو نمیرسه بس تو چیکار یک آدم دیگر که به ضرر است زور تو دزو میرسه تو خبری که استمزی طرف ریاکشن نمای تو قار خور بلی زو تانی اصل تو قار دیگه جای است قار چطور قار است خو از 2001 تا 2021 را حکومت امریکا بود و نیتو بود و یورپ بود و عربی ملکا بود از هر طرف دمنی افغانستان پیسه میماد دلار میماد روزگار بود اینا زندگی راحت داشت امن داشت پروژه میماد انجیوز بود سرکاری ملازمتا بود اینا دمنی یک حباب زندگی میکرد من یک غباری زندگی میکرد از عام مردم جدا بود برای خودون خو یک کافه جور کرده بود یک کلب جور کرده بود د اون چیز اینا فلسفه و اجتماعی بحثا و مسخره و تخمره و خودون خو دیسکو کرده و سوت بوت کرده و کڑک کڑک را گشتو خود خبر است دیگه انجوی میکردن یک لایف بودن انجوی میکردن یک اسکیپیزم بود یک از مشکلاتی اصل قوم خطام کرد د اون چیز یک اداکاری هنر و ادب و فکر و چیزا خو بود دیگه نه میتونست دیگه اکتینگ کنه دیگه حقیقت پروداکشن خود ریال است که برای قوم از خو خاص
یک فرهنگی کارام خو نشته نه. حقیقت این است که آوتپوت خو قزنی دیگه. ما خو کم از کم پیش از وقت تیر نشته دیگه. لیکن یک بود دیگه، یک موقع بود، یک غباره بود، یک حباب بود که مثلا اینا از اون توتا میتنیست. یک دیگه چیکار شد که اچانک امریکا از اونجا برو بداشت، حکومت افغانستان تا برید بغیر از اینا او چیزا پیشنگویی نمیتونست. اچانک او خانه که جور کردن و گاڑی که خریدن و روزگار که داشتن و انجیوز که بودن و فند که بودن نه تمام زیرو میشه. اینا مجبور میشه از اونش توتا کنه. تا 4-5 سال اینا بی سر سامان بود. مهاجرت اینج که زیرو تو از اونش که هفته مهاجرت شد زبانی زیرو دیگه. ای 4-5 سال اینا کم موقع میلاشت که گوش گرین کارت بگیره. در این دوران مثلا کسی گو کار پیدا کنن یا فر مثال کسی گو دن گاڑی بخرن گو کار پیدا کنن یا گو ریزه پیزه کاروبار پیدا کنن. چیکار کنه که مو پریشانی امنی 4-5 سال که پریشانیای مهاجرت که داشت امو پریشانی کم شد. کم بیغم شدن. کم خبر هستن که یار اینی خانه مه، اینی کار مزمه، اینی روزگار مزمه، در جیب شک چند دلار هم آمدن. بس او چیکار میشه؟ از یاد چرفت. دوباره واپس مقرر میخوای شروع کنه. امو قرار که چیکار هسته؟ که منی دورانی از 2001 تا 2021 کت. واپس میخوای یک حبابی دیگه، غباره دیگه جور کنه که میخوای در اونج پوچ نه. این شکست کلانی که کابل خورد، این تمام چیزی که از دست رفتن میخوای اینا رو تمام ایگنور کنه. خب اصل اینا چیز است؟ اصل اینا خشمگین سوخته است که دوران از 20 سال که اینا برای خود یک جایگاه جور کردن، یک حباب جور کردن، غباره که در کابل جور کرده بودن او رس پیش نه طالب گرفت دیگه. خب پس اینا باید سوخته ولی طالب باشه نه، سوخته ولی حکومت امریکا باشه که چانه اینا پرتو که رفت نه، که دیگه د جایزی که اونا بلیز نه سوخته باشه. چرا نه زور نه حکومت امریکا میرسه، نه زور نه کست د طالب میرسه. خب طالب هی خانه از نار قبضه کرده نه، جایگاه از نار قبضه کرده، تمام چیزا از نار قبضه کرده. و چرا که سوخته بلیز ناسته لیکن زور نه بلیز نه کنشتید. اینا باید گو ویکتیم دیگه پیدا کنه. یا گو ویکتیم پیدا کنه که او ویکتیم کسته هزینهش کم باشه، هزینه نداشته باشه. باز او چیکار نه؟ او ویکتیم کیسته؟ او ویکتیم ازری کویت است. و چیکار نه؟ ازری کویتر لهجهش تخمره کنو، بلی ازری کویت تنقید کنو، اما سوختگی خور کیو بلی طالب است، سوختگی کسته بلی از خود تو ازری کویتر تخمره کدی، مسخره کدی. کدام مسئله ازری حل شد؟ کدام مسئله است تو حل شد؟ ازری کویت یک طرف خدا پشت پناهش. امو دیگه ازری که د وطن است، ازری دیگه ام مسائل مسئله از نر کدام حل میشه؟ تو ازری کویتر د سرش زدی بیزن فرق نمونه ده پنچیک باکس است ده مشتری کن. لیکن مسئله است تو چیز حل میشه دیگه، قوم تو چیز مسئله حل میشه. بنیادی مسائل هزارجات بنیادی مردم ازری تبالم است، تبال فقر است. ما به خدا ویدیوش کسته تو اونم دل آدم کسته کباب میشه. امیال از پشت آشامیدنی، امیال از پشت یک اسکول، یک سړک بیچارگو سړک کچه، یک قطر سړک کی کچه کی منیش گاڑی د سختی کستمایه چقدر خوشحال میشم چقدر کټا اچیومنت حاصل کړي. خو تا هنوز را فقر فرهنگیه، تا هنوز را فقر علمی است، تا هنوز سړک مسئله، تا هنوز را بجلی مسئله، تا هنوز گیس مسئله است، تا هنوز را یک سړک مسئله است، تا هنوز را یونیورسیتی کالج اینا مسئله است، تا هنوز دفاع مسئله است. بی دفاع هستن بیچارگو. تا هنوز د جایزی که اینا که اینجی ششتن که بیشتر سوچ کنه خو یار منیزی 20 سال هرچی که شد او خو رفت مو بیشتر تجزیه تحلیل کنه یار مو منیزی 20 سال مو چی کارا میتونستی؟ اگر خدا مور دوباره و تو موقدت مو دوباره چی کار میتونی؟ د جایزی که مو یار مو نه 5 سال خو مو 5 سال مهاجرت سخت بود، 5-6 سال مهاجرت سخت بود. مو یک گرین کارت دگیر مو ماد، یک روزگار دگیر مو ماد، یک خانه دگیر مو ماد. خو یال مو کم راحت چه دی، خو یال بیش مو این بنیادی مسائل شخصی حل کردی. خنال مو بیش دوباره قوم سوچ کنی. اگر مو اهل فکر است، اگر مو اهل دانش است، اگر مو واقعا فرهنگی است، اگر مو واقعا فلسفی است، خو مو بیش سوچ کنی که یار مو منیز 20 سال کدام غلطی کردی که مو غلطی مو دوباره نکنی. مسائل قوم خود دوباره است. دوباره مو از آسمانی فرهنگ تابعی، از آسمانی فلسفه تابعی، از آسمانی پروازای چیزا که است تابعی.
یک لحظه مردمیشونی بشینی سوچ کنی یار که حل مسئله مردم چیز است، ما چطور مسائل مردم خود چطور حل میتونی، یک رای برون رفت چی چیز است. بعضی غلطی نکنی، در جایزی که او کار کنه واپس مشور یا حضرت کویته ای ترست، حضرت کویته ای ترست، حضرت کویته ای ترست، حضرت کویته ای ترست. وای فارسی از دست رفت، وای که قیامت آمد، وای که اینا کس یک زبان دیگه جور کرد. یار زبان یک هر کس که عقل داشته باشه لازمی نیست تو پی اچ دی که داشته، لازمی نیست تو فرنگی باشه. اگر زبان استفاده داشت، اگر یک لهجه استفاده داشت، اگر او یوزیبل بود، یوتیلیتی داشت، او خود به خود مردم رو قبول نه استفاده نه، مردم هر چیز که استفاده کرد قبول کرد، ماس اداپشن شد، مردم قبول کرد، او خود به خود زبان جور شد، خود به خود کلان میشه. تو رو روگ نمیتنی. اگر یک چیز صلاحیت نداشته باشه، یک چیز پتانسیل نداشته باشه، یک چیز که است قدرتی گرو کدو نداشته باشه، نیچرال منی خود چی نباشه، اور کی هر کار که تو کنی عموم دیگه. چرا که مردم اداپت نکرد، مردم زبان دیگه، مردم زبان منی زبان نوشته نکرد، منی زبان گپ نزد، او زبان که است ساختار منی زندگی مردم شامل نبود، مردم استفاده نکرد، زبان عموم دیگه. پس این زبانی که مدرو گپ میزنی پس استفاده داره که مطلب زنده نه، بشک مطلب تعدادی گفتنی والاش کم باشه. خب تو اگر تو فارسی گپ میزنی خب استفاده داره که تو میچله درو، این بیسی علیده است. خب ما یک دفعه دیگه هم که است قوماش مر دعوت میدم، روشن فکرای حاضره، اهل فکر اهل دانش حاضره، امونای که توهانوز که است دونه ایوی تاورز که است زندگی نه، امونای که توهانوز در بله اورای دانشوری زندگی مونه، اونا رو من گویر شما در زمین تابین امی 20 سال که کار کردین امیال که است شما انرژی توانایی اوشی مردم خور تیت نکن، امی توجه مردم خور فالتو تیت نکن، توجه مردم خود به طرف بنیادی چیزا ببرین. یار شما بنیادی مسائل خو بشین خو یار فقر از را مشتور کنی. اگر تو د خارج هستین، اگر شما د خارج هستین خو یار امی خارج که بریز مو مواقع پیدا کرده، امین جو مشتور کمپانیا جور منی، امین جو مشتور پروفشنل چیزا میتنی، مو بچاو جوانا از خود خور منیم زی خارج چطور کسته مو میتن راهش واس کنی. اونایی که اگر خارج نیسته پس پشت بریزو مردم چی کار میتن. خب بشین سوچ کن دماغ خور فکر خور اصل اینی بنیادی مسائل هستن. یک ریزه درخواست داشتم. خب ما نمیخواستم بی خانم، ما میخوانم این داده رو من نامش نمیگرم، یک از داده موکسته ما میخوایم خالی شما بخوانین و سوچ کن. اینی که مثلا صرف یک نفر ما میخوایم سینگل اوت کنم یا یک نفر صرف ما میخوایم جداگانه بیرم شیر ناخو نشان کنم تاکه اور تخمره کن مسخره کن. نه، ما این یک است که امی گب که داده مومگه یک گروه آدمای دیگر ما خواندم، بس یک است یک نمایندگی امزو فکر را درام. شما یک بشن خودون چی میکسته سوچ کن، شما بگین که نفسیاتی مسئله است اینی است. خب داده مومگه شنیدم عده‌ای از هزارهای ساکن استرالیا که بیشترشان از کویته پاکستان به آن کشور مهاجرت کرده اند در تلاشن تا گویش هزارگی را به عنوان زبان مستقل به رسمیت بشناسانند. یا ریلی شده در استرالیا شده داده مخاو بوده بخشش باشه، یا به تعبیر دیگر خود و زبانشان را از فارسی این گنجینه بزرگ زبان و ادبیات جدا کنند. گنجینه بزرگ زبان و ادبیات ما خود از ما خود گنجینه کلان معلوم نمیشه. بهرحال ما این علیده بیس ما نمیخوایم که از ما میخوایم شما کامنت از قوم رو بخونید. ما اگر کلو کامنتری کنم شاید داده مو اگر باشه یا دیگه قوم که شاید از نبود ویل کنم، خاطر ما اوایل نو. شاید برای بسیاری از هزارهای اهل مطالعه و فرهنگ، دوباره میخوام، شاید برای بسیاری از هزارهای اهل مطالعه و فرهنگ شنیدن جنین او به خاصه چنین لکای کنه، لیکن او چه دجای چه جه لکای کنه تایپوی فرق نمون. خب ما چنین میخوانم. شنیدن چنین حرفی خنده‌دار و یا حتی شبیه یک شوخی باشد، اما برای من که 6 سال بیاچم باشه، خب اما برای من که 6 سال در کویته پاکستان و در میان همین مردم نه مردم از ما، نه همین مردم زندگی کرده ام، این موضوع کاملا باورپذیر است. زیرا این جامعه را از نزدیک دیدم
و به فضای فرهنگی آنها آشنا هستم. یعنی یک داده مو که 6 سال مهاجر شده ماده دمنی کویته د قدی ازرگوی کویته پناه آورده 6 سال بازو دعوا منه که ما فضای فرهنگی ازی مردم رو میشناسم. داده گلمه اگر تو مردم فضای فرهنگی ازی قوم رو خوش نداشتی د پشتون آباد مو رفتی میشیشتی، د خروٹ آباد مو رفتی، کویته قطه شهر د نواکالی مو رفتی میشیشتی. اگر از کویته خوشت نمیمد مو رفتی اسلام آباد میشیشتی، مو رفتی کراچی میشتی، مو رفتی پاکستان قطه ملکه قلب شهر فرهنگی پاکستان لاهور است. چرا د لاهور نشتی؟ چرا تو مجبور بودی که دمنی آذری بشنی؟ اگر تو آذری کویته خوشت نمایه مجبور دیگه جای بشی، مجبور قدوغو بشنی. خب بعد واپس کسته مورم طرف ازی کسته مگه من 6 سال آنجا زندگی کردم، اما دریغ از این که در خانه یکی از آنان کتابی ارزشمندی ببینم. خود تو در کجا زندگی کردی داده گلو؟ ما که دمانی اینجا کویته پیدا شدم، ما که من اینجا کویته پیدا کلان شدم، ما دوانمون که در خانه ازمو کسته کتابای ارزشمند بوده، لیکن ما امی قصدور گفته میتونم باوجود غربتی، باوجود ازی که مو نداشتی که مو بتا پیسه نداشتی که مو کتاب بخرم، یعنی ما صلاحیت خریدن کتاب نداشت. ما اقتصادی آذره رکس کی آذری کویته رکس کی خبر است تمام شو خبر است که آذری کویته کټ زمین نداره، زراعت ندارن. ازارجات خو مردم از خود زمین دارن، صاحب زمین دیگه، مال مویشی دارن، صاحب گاو دارن، گوسپو دارن، خر دارن، یک چیز دارن. آذری کویته بیچار کوئی چیز ندارن، زمین ندارن دیگه. آذری کویته زمین نداره، زراعت نداره، صنعت نداره و این مردم د بازار دکان نداره، سرمایه ندارن. پس یک مردمی که تمام از چیزا محروم است، خب معلوم دار است قوت خرید ازو کم دیگه. اون نمیتونه کتابای، اون نمیتونه قص پیسه اضافی نداره که مطلب کتاب بخره. ایداده ما سوچت نمونه، خب فکر نمونه دیگه. اینا چیم خب بند کده عقل خو استفاده نمونه دیگه. خب ما از خود خرقستانم باوجود اینکه که ما قوت خرید کتاب نداشتم، لیکن مو کسا مرافتی از بلوچستان لایبرری، از یونیورسیتی لایبرری بلوچستان یونیورسیتی کستا خالی دیپارتمنت از مو دو دن لایبرری داشت. یعنی دیپارتمنت جیولوژی دو لایبرری داشت، یکش د سنتر اف اکسلنس ان مینرالوجی بود، یکش د خود دیپارتمنت بیولوژی. از هر کدام صوت لایده لایبرری داشت و خود بلوچستان یونیورسیتی صوت لایده لایبرری داشت. یعنی ما د یک وقت سه لایبرری خالی از یونیورسیتی کتاب میگرفتم. وقتی که ما د دیگری کالج دم خالی ده دیگری کالج خود لایبرری داشت، ساینس کالج خود لایبرری علاوه از که خود کویته که است پروینشل لایبرری داره، صوبایی لایبرری داره که ما رفت از اون کتاب می‌آورد. ما د یک وقت از 5-6 جای ما کتاب می‌آوردیم می‌خواندیم واپس می‌بردیم. و ما ایران بگم که دمزو کویته وقتی که کابل سقوط کرد، در چه منده در کابل که وقتی که سقوط کرد دگیر مجاهدین مات، منی نمزو کویته که است مو د لبی رود کتاب را که است د 5 روپیه 10 روپیه می‌خریدی. او کتابا را که روسا آوردد، خودون کابلیان نداشتن، خودون کابلی نخریدن، روسا آوردد برای اینکه است شما بخوانین. این مردم که است کتابا چور کرد آوردد که است د کویته د لبی رود که است د 5 روپیه 10 روپیه 15 روپیه که است سودا میشد. و موز منی برای سکاروتی ولا کتابایی که از کابل اومدد مو لساوی طول کتاب می‌خرید. داده مو خبر نیه دیگه. چرکی ما خبر نیم قد کی تاوال شده. ما دفاع نمونم، ما نمیگم مردم کویته که است کتابخانه است، نه، اکثری مردم کویته کتابخانه نیست و وجهش از خاطر است که اکثر مردم کویته او زمان غریب بودن. یا اگر کتاب نمیخوانن او تو میتونی ناخون نشان کنی، یا تو میتونی آذری کویته چرکی لایبرری امنی خودی علاقه آذره هم تو دزرتان بوری چندن لایبرری است، هم د مریاباد تو بوری لایبرری است و پروینشل لایبرری میال که است د ایدگاه آمده. خب مطلب لایبرری د منی علاقه از زیاد است و اسکولا که است از خودون هم هر اسکول ناس خودون لایبرری در پرایوت اسکول از خود لایبرری داره و یا خود د زره دی لایبرری منده چرک منیار فون تو لایبرری منیار سیل فون که تو د دستره لایبرری است. کتابای ارزشمند تو فری میلاو شد د منی پی دی اف پور است. پس تو دعوا نمیتونی د زی دور که مطلب مردمای اهل کویته که است مردمایش اهل کتاب نبودن. باز میگه خب ما دوباره کسته میخوانم من 6 سال آنجا زندگی کردم، اما دریغ از این که در خانه یکی از آنان
کتابی ارزشمندی ببینم. دریغ از شنیدن یک موسیقی فاخر. پورا موسیقی از ره امنی کویته کست ریکاردن جوشتن. داود سرخوش که اگر نام به در که جابر کرد خوز کویتش دنده، از کابل خو نشتن، از هرات نشته، از مزار نشته، از بامیان نشته. داود سرخوش آغازی چیزی خوره کسته از کویته کده، آغازی کریر خوره موسیقی خوره از کویته ای کده. پروژه چیزی حاضره از کویته هی موسیقیش ده. بعضم خوب بعضم ایدادی مگه دریغ از شنیدن یک موسیقی فاخر، دیدن یک فیلم ماندگار. از رگو فیلم اندستری نداشته باشه، چرا که آبادیش ریزه. فیلم کاستی بسیار زیاده. فیلم از یک اندستری که تو میخوایی بخوایی خب باید مارکت داشته باشه. از ری کویته بیچاره یک قطره ده مری آباد، یک قطره ده بیروری منی، یک قطره مری آبادی مری آباد بیروری. فیلم اندستری اونجا چطور سروایو کنه یار؟ یک دن اکتر مگه ما کست بریزی که یک فیلم جور کنم خو یک فیلم از ما یک سال میلگه، یک دن اکتر 1 کروڑ روپیه کست بخواه خو فیلم پرودیوسر بیچاره اگر یک 100 نفر برای اکتینگ چیزا کنه واسه کجا کنه پیسه خو بر دیگه اکتراش یک چند لگ روپیه هم بیدی واسه کجا کنه استودیو، واسه کجا کنه کیمرا، واسه کجا کنه پیسه رایتر، پیسه میوزیشن بیده، واسه کجا کنه خو این فیلم رو تو جور کردی ده حساب کروڑ روپیه اور تو ده کجا مونی؟ چند نفر میخوان؟ چند نفر ما فیلم تو کنه؟ ام پوری حاضر که فیلم تو کنه از منیزو چی قص کمایی نی؟ خو اقتصادی سنس نمیده دیگه. و یک فیلم اگر تو یک بنیاد اقتصادی نداشت خو نمیشه دیگه. فرهنگ از خود برای اینکه رشد کنه یک بنیاد اقتصادی میخواد، یک بنیاد اجتماعی میخواد، یک دیماند میخواد. حاضر دزو قربت خود تو خام فیلم اندستری اونجا جور نمیشه. ایدادی مو کس فکرت نمونه خالی دان خوازنه چی کور کده دان خوازنه. ما این چیز میخوایم از دل کی ما سید دادرگی میگم ما از بیت میخوایم سیب. بیت خود درختی چیزا نیه دیگه، میوه پرودوس نه دیگه. درخت سیب بشن که سیب بخوای دیگه. بازم کستم که دیدن یک فیلم ماندگار یا حتی پیدا کردن یک کتاب فروشی کوچک در میان آن همه فروشگاه های پرزرق میخواست لیکن برزرق لیکن پروانه من دربی و حتی پیدا کردن یک کتاب فروشی کوچک در میان آن همه فروشگاه های پرزرق و برق لباس، کیف و کفش. دادیم ما خبر نیم دیگه. تو که از پشتی هر کس از پشت هر چیز گشت پیدا نه دیگه. حالا اگر تو از پشت کتابخانه بگشتی خب پیدا نه کتابخانه. کویته و قزم خوشک نیه درم بغیر کتاب نی، بغیر کتاب فروشی، بغیر کتابخانه نیه. ما که ریزه بودم یار کتاب فروشی بود. ما درو چیز میگم، ما که مطلب 4-5 میخواندم کتاب فروشی بود دلم دارو. ما که بروری رفت خابادی نبود اول، لیکن پسانتر با وجودم زو که ما مطلب تو مو 89 بروری رفتی 91-92 د بروری لایبرری بود با وجود که آبادی نبود. ما خبر نیم دیگه. تو کس پشت لایبرری نمیگشت پیدا نمیتونی دیگه. دیگه اگر دوستام ما شمور بگم مطلب لایبرری کتابای ایرانی زیادتر بود، لیکن لایبرری بود د خانه دوستا کستر ریزه کتابا بود که زیک از بابایش مندت ما اولی ده قصه ما اگر قصه کرم از بلی چیزی برو بدرمشون. به هر حال گرداده از مو کست صرف از پشتی فروشگاه های پرزرق و برقی لباس و کیف و کفش میگشته خامخات ور پیدا نی، لیکن اگر تو از پشتی کتاب فروشی میگشتی تو کتاب فروشی پیدا میشد برای تو. از جامعه‌ای که بخش بزرگی از سرگرمی فرهنگیش به تماشای فیلم و سریال های هندی محدود شده است، چگونه میتوان انتظار داشت مفهوم فرهنگ غنی را درک کند؟ این گفت ما قبول دارم که مطلب یک اکثری آذره دمنی فیلم های ایندیان کست غیب است. بدقسمتی آذرگوی کویته فیلم هندی، فیلم های ایندیانز و درامای پاکستانی مرتکوش عام است، لیکن مرتکو کم خاص بر زنای آذر منیش زیاد است. یک بدقسمتی است. این کبیر دادی خورم قبول دارم که اکثری خاتون آذرگو ذهنای از نارکست یا که مولایت اقوا که بدقسمتی یا که مطلب فیلم های ایندیا و درامای پاکستانی کست. خامخا اونا و قضیات تایم نداره برای کتابخانی، برای فرهنگانی. این گبزی قابل قبول است. ایر باید آذری کویته کست باید دسر خوب بگیره
و بگه یک مسئله ما که باید بریزی بشین. ای کبی داده خور که ما 100% چیز که 200% ما ای تنقید از نار که قبول دارم که مطلب فیلم ها و سریال های هندی و قضیه درامای پاکستانی که سریال های پاکستانی زیاد چیزا کرده. چگونه میتوان توقع داشت تفاوت میان گویش و زبان را بشناسد؟ دادیم مو از رگوی کویته سر مخلاص نمیشه که زبان چیز است، گویش که چیز است. الان که از رگ کویته هر کدامش که مالتی لنگوال است، هر کدام از نبالی چند زبان که او برده. و برحال ما یا حتی بداند که لباس تنها بخش کوچکی از فرهنگ است و فرهنگ مفهومی بسیار گسترده تر دارد و مهمتر از همه چگونه میتوان انتظار داشت بداند که یک گویش برای آن که زبان به شمار آید باید چه ویژگی ها و معیارهایی داشته باشد. این گپشی بسیار سطحیه. تو لازم یک زبان لازمی یکی از خود یک معیارها یک ویژگی داشته باشه. همونطور که ما گفتم لیکایی نوشتن خودی نوشتن 5000 سال پیش دریافت شده، آدم‌ها ایجاد کردن. از او پیش مردم‌ها تا 40000 50000 6000 سال پیش مردم‌ها که صوت و زبان داشتن بغیر از اینکه اونا بفهمه که تنس چیز است، ورد چیز است. یعنی اونا پیش از اینکه ایت بفهمه لیکن این چیزا آلریدی چرا کی چیزا اینیت است. یعنی مطلب ما یک دفعه ویدیو جوړ کردم درباره امزی که ما کتاب شم که دروم پروفسور شکی درباره ازی که لیکای کرده. پروفسور نوم چامسکی که است که نمزیاله تئوری داره که مطلب مگه یک است دمنی انسان یک اینیت است. اینیت مطلب یک چیز است که او پیدایشی دمنی انسان است که تو ضرورت نیست که تو تنس یاد بدی، ورب یاد بدی، بگیاری ناون چیز است، ورب چیز است، تنس چیز است او خود چی جور نه. حتی که یک جای توی بچای پیدا شدن بچای ریزر اگر تو بایری ببرشیر دمنی گو دشت دمنی گو جنگل گو جا پیدا کنی دیگه انسانیت نباشه، اونا آواز انسانی دیگه نشینده باشه، اونا استی خودون چه منیس خود زبان جور منه. و اگر تو بوری زبان از نه تجزیه و تحلیل کنی اونا توتال یک نوع زبان از خود جور نه. اگر تو رو تجزیه و تحلیل کنی اونا فس کلاس خود گرامر دارن، تمام چیز دارن. و حتی که اگر تو ای کوابیش یک زبان جور کنه از قصدن گرامر سنتنس غلط جور کنه، مطلب گراماتیکلی غلط جور کنه، دومنه نسل سیمنه نسل گرامرش خود به خود درست منه. چرا این قدرتی منی انسان است، ماشینی زبان جور کدو منی انسان قدرتی است. تو ضرورت نداری که گو پروفسور باشه و ریسرچ کنه و چیزا کنه که تاکي زبان جور کنه. این منی انسان فطرتن است. تو ضرورت نداری. به این داده مو کسته که سرش خلاص نمیشه، بخشش باشه دیگه. مال نمیخوان تنقید کنه بلیز داده خو. لیکن نافهمیه دیگه، بدقسمتی یک جهالت است که تو خود دانشور مگی لیکن تو بنیادی ترین معلومات که است تو نداری. مگه مهمتر از همه چگونه میتوان انتظار داشت بداند یک گویش برای آن که زبان به شمار آید باید چه ویژگی و معیارهایی داشته باشد؟ ضرورت معیار نیست، ضرورت ویژگی نیست. اگر یک انسانی یک اراده کنه که مو مطابق زبان پیدا کنی، حتی که یک فرد هم اگر اراده کنه یک نوع زبان جور من. یک قوم چند میلیونی خامخا زبان جور میکنه. چرا تو ضرورت نداری تو پروفسور باشی؟ این نیچرال این فطرتن منی انسان است، صلاحیت است. ضرورت نیست تو خواننده باشی، تو بیت بالکل جنگلی باشی هم تو زبان جور میتونی. پس از جامعه ای که بخش بزرگ از سرگرمی این شرکت ما دوباره کسر بینو تجربه من این است که بخشی از این جامعه با آموزش رسمی و مفاهیم پایه زبان شناسی آشنایی چندان نداشتند. از همین رو چنین تصمیمی برایشان چندان دور از ذهن نیست. شاید از نگاه آنان زبان همان چند واژه و اصطلاح روزمره باشد که خودشان به کار میبرند و دیگر هیچ. باز ما باز گپ خور رپیت نو دیگه. تو ضرورت نیه که تو واژه خبر باشی و سنتنس خبر باشی و اصطلاح خبر باشی و چیزا خبر باشی. این نیچرلی من انسان اشته شده، ایوالو شده. این کپیبلیتی است من هر انسان. زبان جور تو ضرورت نیه. تو جنگلی هم باشه تو زبان صلاحیت داری که تو زبان جور کنی. پینوشت
امثال این آقا که خواسته به گفته خودش زبان هزارگی را زبانی ارزشمند معرفی کند، اما بیشتر از آن که با دلیل و استدلال حرف بزند از کلمات رکیک و زشت استفاده کرده است. همچنین آقای دیگری که خواسته هزارهای کویته را مردم آگاه و آزاده معرفی کند، اما به نظر من بیشتر دست به بزرگنمایی تو خالی زده است. خب باز منی سوشل میدیا که ما دی خو باز خو هر رنگ انسان است دیگه، ما خو تایید نمون باز قوما ازمو که اگر زبانی رکیک یا زبانی زشت یا زبانی چیزی که استفاده نه، اونا قابل دفاع نیست دیگه. اونا باید آدم بله سوشل میدیا که مادی بله چیزی که مادی تو اگر میخوای کوشش کنی دفاع کنی، کوشش نادم که است دفاعی مطلب قد اخلاق باشه، نه یک دفاع قد استدلال باشه، قد دلیل باشه، قد منطق باشه دیگه. قومایی که دو دشنام و تمسخر مایخ ما دفاع نمونم دیگه و قابل دفاع هم نیست. بخشش باشه دوستا کم دراز شد. این بحثار مو میتونه جاری بلی، مو میتونه ما میتونم بیولوژیکال چیزای شرکست ریشه شرکست بیرم کی بگم کی زردی ادنیه که تو زباندان باشی. میخواین ما کسته زی پیشم ما کتاب آوردم کد کدام، شما اگر ویدیوهای کدی از مر سرچ کنین ضرور منیش پیدا میتونین. اگر شما زرد در ما دوباره میرم ریسرچ کنین شده تیوریزی که در زیباره است، ما کسته دوباره ورده میتونم برای شما کسته کد میتونم مثال شی چیزایش کسته میتونم برای شما کسته بیدم. بازم دوستا شما لازمی نیست که قد با گبایز میگری کنین. ما خوش ندارم اینتر ویدیو جور کنم، لیکن ما مجبور هستم اینتر ویدیو جور کنم شاید راه گوشه باشه. دوستا اگر گو گبز ما تلخ بوده یا در برشم ناگوار تیر شده باشه یا خیال شده باشین که ما اشاره از ما طرف شما بوده باشه، ما مقصد از ما اون نبوده. اگر بازم دیل گو قوما دل بدگی شده باشه، دلش بد شده باشه یا گو گبز ما دشی بد لگیده باشه، معذوری از معذرت خواستم. مقصد از ما تمسخر و تمسخر نیست، برای از ما تمام قوما از هر جای باشه، از هر مسلک و از هر مذهب در هر زبان گپ میزنه در هر جای است، برای از ما تمام آزرک است قابل عزت است، قابل قدر است. هر قوما است برای از ما یک سرمایه است. اگرچی مو در زبان خوشاید تعریف و چیزیش نکنم، لیکن ما قومای خوش دارم. به هر حال چای که اونا رفتار از نه فرق نمونه قد از ما کسته چطور باشه، ما قومای خوش دارم. ولی شاید شما خیال کنین که ما ای گبار از روی چاپلوسی میزنم، ما چاپلوسی نمیزنم. ای گبار کسته از دل از مسته چای شما قبول کنین. با باوجود امزو دوستا اگر شما سوال دارین، شما اگر تنقید دارین، شما اگر بهتر ایدیا دارین، بهتر خیال دارین، یا شما خیالین که باز گبار ما اضافه زدم کم زدم، میتونین پوینت اوت کنین. ما خوشحال میشم، ما یاد میگیرم. روستیم گوش منین روستشم خوش، اوتم گوش منین توق منین شاوشم خوش. یک جهان تشکر.